به نام خدا. درود خدمت دوستان و همراهان گرامی. پنجره های دو جداره معمولاً مجموعه از چند قطعه هستند، مثل پروفیل، دو لایه شیشه، هوا یا گازهای بدون رطوبت مثل آرگون، یراقالات مثل جک، دستگیره و لولا و نوار آببندی که ما تو این ویدیو بیشتر به شیشه ها توجه داریم. سیستم شیشه دو جداره شامل دو لایه شیشه است که به طور موازی کنار هم قرار می گیرند و توسط اسپیسر یا نگهدارنده که دور تا دور شیشه ها قرار می گیره از هم جدا میشه. در شیشه های دو جداره غالبا از اسپیسرهای آلومینیومی استفاده میشه که درون اسپیسر رو با دونه های رطوبتگیر پر میکنن تا رطوبت هوای بین دو لایه شیشه رو جذب کنه و بعد توسط مواد درزگیر مناسب کاملا آببندی میشه. در فضای بین دو لایه شیشه هم با فشاری تقریبا مساوی با فشار هوای بیرون گازهای خاص بدون رطوبت مثل آرگون تزریق میکنند. برای عملیات تزریق گاز بین دو لایه شیشه باید از ابزاری به اسم سوپاپ استفاده کنیم. برای استفاده از سوپاپ ها باید دو تا سوراخ تو اسپیسر پنجره ایجاد بشه. اگر میخواید بدونید چرا دو تا سوراخ باید ایجاد بشه، یه سر به فیلم های کوتاه بزنید. شیشه های دو جداره قابلیت نصب روی اکثر پروفیل ها از مدل های چوبی گرفته تا UPVC رو دارن. در واقع شیشه دو جداره مثل یک مکمل عمل میکنه و برای اینکه به یک عایق حرارتی و صوتی مطمئن و کارآمدی تبدیل بشه باید روی یک پروفیل مناسب نصب بشه. انواع شیشه های دو جداره. شیشه دو جداره ساده. این نوع شیشه از دو لایه شیشه فلوت ساده تشکیل میشه. شیشه های دو جداره رنگی. این نوع شیشه از یک لایه شیشه رنگی و یک لایه شیشه ساده تشکیل میشه. شیشه دو جداره رفلکس. شیشه دو جداره رفلکس از یک لایه شیشه ساده و یک لایه شیشه رفلکس ساخته میشه که شیشه رفلکس باید به طرف بیرون ساختمون قرار بگیره. شیشه های رفلکس از عبور نور شدید خورشید به شدت جلوگیری میکنند ولی داخل ساختمون رو تاریک میکنند و شبها فضای داخل خونه از بیرون نمایان میشه. شیشه های دو جداره لامینیت. شیشه های لامینیت معمولاً در کارخانه تولید میشن. شیشه دو جداره لامینیت از دو لایه شیشه ساده به ضخامت 3 میلیمتر و یک لایه رزین بین اونها تشکیل میشه. این شیشه ها از ایمنی بالایی برخوردارن، طوری که در برخورد با یک جسم سخت خرد نمیشن و فقط ترک برمیدارن. مزایای استفاده از شیشه های دو جداره: تنوع در طرح و رنگ، مهار اشعه ماورای بنفش. شیشه های دو جداره به خاطر نوع ساختارشون، خصوصا به خاطر وجود گازهای آرگون، در برابر اشعه ماورای بنفش مقاوم بوده و مانع انتقال اشعه به فضای داخل خونه میشن.
مزیت سوم شیشه های دو جداره مقاومت در برابر زلزله است. مزیت چهارم عدم تغییر رنگ در شرایط آب و هوایی مختلف. مزیت پنجم قابلیت نصب بر روی انواع پروفیل. مزیت ششم ذخیره انرژی. محققان استرالیایی طی آزمایشاتی ثابت کردند که با تبدیل پنجره‌های تک جداره به پنجره‌های دو جداره 20% در هزینه‌های انرژی صرفه‌جویی میشه. کاهش میزان صدا. شیشه‌های دو جداره به طور مؤثری از ورود و خروج صدا جلوگیری میکنند. طبق تحقیقات انتقال صدا در این شیشه ها تا 30 دسیبل کاهش پیدا میکنه. عایق صدا بودن مثل عایق حرارت بودن تغییری در مصرف انرژی و پول قبض ایجاد نمیکنه، اما قطعاً در آرامش روحی ساکنین تأثیر بسزایی داره. گاهی اوقات ویژگی عایق صوتی برای مالک ساختمون در اولویته. در این شرایط بهتر فاصله هوای بین لایه ها رو بیشتر در نظر بگیریم. همچنین استفاده از پنجره عایق نامتقارن به افزایش کیفیت عایق صوتی کمک میکنه. منظور از پنجره نامتقارن پنجره‌ایه که ضخامت شیشه های دوتا قاب پنجره متفاوت باشه. رایج‌ترین پیکربندی شیشه های مورد استفاده برای عایق صوتی شامل شیشه لامینیت با ضخامت متغیر لایه درونی و لایه بیرونیه. مزیت هشتم عدم ایجاد بخار روی شیشه. به دلیل عدم انتقال دما و وجود مواد رطوبتگیر، اختلاف دمای داخل و خارج ساختمون باعث ایجاد بخار روی شیشه دو جداره نمیشه. مزیت نهم عدم اشتعال. دمایی که شیشه دو جداره شروع به ذوب شدن میکنه 385 درجه سانتیگراده که تقریباً 125 درجه بیشتر از حرارت لازم برای احتراق چوبه. به علاوه این شیشه ها برخلاف چوب در زمان احتراق به یک منبع آتشزا تبدیل نمیشن و به توسعه و انتقال آتش کمک نمیکنن. مزیت دهم عمر بالا و حفاظت از محیط زیست. عمر این پنجره ها بر اساس تفاوت های دمایی، کیفیت مواد استفاده شده، مکان نصب، طرز ساخت و موقعیت جغرافیایی متغیره. عمر پنجره ساختمونایی که روی خط استوا یا نزدیک اون هستن کمتره. به هر حال عمر شیشه های دو جداره چند برابر عمر مفید شیشه های معمولیه. همینطور در صورت تعویض قابلیت بازیافت چند باره دارند و ضایعات این شیشه ها در محیط زیست اثر مخرب ایجاد نمی کنند. مزیت 11 افزایش امنیت. شیشه های دو جداره همونطور که از اسمشون پیداست از دو لایه شیشه تشکیل میشن و طبعاً از شیشه های تک جداره محکم‌تر هستند و به سختی شکسته میشن. از طرفی اکثر مدل پنجره‌های دو جداره با داشتن قفل‌هایی که در چندین نقطه تعبیه شدن بسیار ایمن‌تر از پنجره‌های قدیمی هستند.